در پایتخت کشورمون امروزها سینما جشنواره دومی بین المللی تاج سامان صورت گرفته ایستاده است. چون همیشه مهمانان زیادی به جمهوری ما تشریف آوردند، میان آنها هنرمندان ایرانی مهمانان ویژه به شمار می روند. در برنامه چارسو راجع به سینما بزن مذکور و روابط دوستی و فرهنگی تاجیکستان و ایران صحبت داشتیم با کارگردان مشهور احمد امینی. درود بر شما. در آغاز میخواستم بفهمم که ایشان به تاجیکستان چند مراتب تشریف آوردند و کشور ما را در این مسافرت ها چگونه دریافتند. سلام میکنم خدمت شما و بینندگان و مخاطبان این گفتگو. من اولین باره که به تاجیکستان و شهر دوشنبه اومدم و به همین دلیل اصلا فارغ از جشنواره و هر چیز دیگر اصلا حضورم تو این شهر و برخورد با مردم تاجیک و این همزبان بودن که یه بخشی در واقع از هم تاریخ بودن، هم فرهنگ بودن و هم دین بودن، همین جنبش خیلی برام جالبه. حالا بخش جشنواره و اینها که حالا درباره‌اش صحبت می‌کنیم. ببینید در مورد تاجیکستان، حالا درسته که من همونطور که گفتم برای اولین بار اومدم، ولی یکی از اولین جمهوریایی که بعد از استقلال از شوروی سابق تو ایران بسیار مورد توجه قرار گرفت و خیلی بین مردم درباره‌اش صحبت میشد و مردم حالا در موردش سعی میکردن اطلاعات کسب کنن یا یک مسائلی بیان میشد. مثلا من یادمه که خیلی سال پیش، مثلا شاید 20 سال پیش، که وزیر امور خارجه ما شاید برای اولین بار اومده بود به تاجیکستان و احتمالا شهر دوشنبه، در ایران این قول خیلی مشهور شد و همه با یه حالت خاصی، با خوشحالی و اینها همه نقل میکردن که مردم تاجیکستان یا حالا افرادی که با این وزیر ما برخورد داشتن مثلا حال و احوال خواننده های ما مثلا قدیمی ما رو میپرسیدن. خب این برای ما خیلی جالب بود. بنابراین و به همین دلیل اشتراک زبان و فرهنگ و تاریخ و غیره، توجه مردم ایران به نسبت بقیه این حالا مثلا کشورها و جمهوریایی که از شوروی سابق استقلال پیدا کرده بودن اصولاً به تاجیکستان خیلی بیشتر بود. یعنی ما هممون در مورد تاجیکستان خیلی بیشتر میدونیم تا گرجستان، تا قزاقستان، تا قرقیزستان و تا مغولستان و غیره. بنابراین همونطور که گفتم به دلیل همین سابقه و همین سابقه ذهنی، خب من وقتی این پیشنهاد شد که حالا قبلش واقعا پیش نیامده بود که به عنوان توریست فکر کنم که به تاجیکستان سفر کنم، ولی وقتی این پیشنهاد شد یه خودم من کار داشتم و گرفتاری داشتم و داشتم بهانه می آوردم که اصلا نیام. منتها به دوست و آشنا و فامیل و اینا هر کی مثلا مطرح میکردم که آره یه همچین دعوتی شده و من نمیخوام برم و کار دارم و اینا، حتی آدمایی که نیومده بودن اونا هم گفتن نه حیفه، برو، میگن تاجیکستان خیلی خوبه، دوشنبه خیلی قشنگه. خلاصه انقدر همه ما رو هل دادن که ما دیگه تمام کار و زندگیمون رو گذاشتیم و واقعا حالا بحث جشنواره و حضور در کنار سینماگران تاجیک به کنار که صرفا به خاطر خب همرشته بودن و به اصطلاح همکار بودن، یه مقدار آدم کنجکاوی داره، اصلا این اشتیاقی که همه در من زنده کردن که من خودمو به کشور شما و شهر زیبای دوشنبه برسونم، اون اصلا یه جای خود داره. برمیگردیم به سری سینما.
شما به هیئت حکمان فیلم های بلند در جشنواره تاج سامان شامل هستید. محتوا و صفت فیلم ها را چگونه دریافتید؟ ببینید مثل خب من اولین بار نیست که توی هیئت داوری یک جشنواره هستم. البته بیشتر تو جشنواره های داخل کشور خودم بودم، هیئت انتخاب بودم، هیئت داوری بودم. واقعیت اینه که حالا با دوستانم که صحبت کردم، البته همه دوستان همه به زبان روسی حرف میزنن، من سعی کردم به توسط با واسطه خانم شرافت که فارسی و انگلیسی بلدن دیگه، حالا جسته گریخته و شکسته بسته نظر خودم برسونم. در داوری اصولا نظر مطلق وجود نداره، یعنی یک داور اگر بخواد منصف باشه و اگر بخواد نتیجه داوریش منصفانه باشه حتما باید یک نگاه نسبی داشته باشه. یعنی یک داور نباید دنبال به طور مطلق شاهکار باشه، چون هر فیلم معمولی، هر فیلم متوسطی ممکنه یک نکته برجسته و قوی توش باشه. ممکنه توی فیلم کاملا معمولی یه بازی خوب ببینی، توی فیلم کاملا معمولی یه فیلم برداری خوب ببینی، توی فیلم کاملا معمولی یه موسیقی خوب داشته باشه. بنابراین با این نگاه و با این نوع قضاوت من که فکر میکنم در داوری این شیوه درسته و همیشه اعمال کردم و به نتیجه رسیدم و نتیجه مثبت داشته. خب به هر حال فیلم‌های متفاوتی داریم می‌بینیم که هر کدوم میتونن یه جنبه‌های مثبت و برجسته‌ای داشته باشن و حالا برای من که با این فضا و این در واقع جامعه این جمهوری‌های مستقل شده بیگانه هستم. بقیه داورها خب اهالی این کشورها هستن، قبلا این فیلم‌ها رو دیدن، براشون خیلی تازگی نداره. ولی برای من تک تک این فیلم‌ها فارغ از هر نوع ارزش سینمایی، اللحاظ جامعه، اللحاظ فرهنگ، اللحاظ اطلاعاتی که به من میده که مردم اون کشور مثلا در مغولستان چجوری زندگی میکنن، در قزاقستان چجوری زندگی میکنن، روابطشون به چه صورته، اعتقاداتشون چیه، اینا برای من جالبه و واقعا بعضی مواقع من اصلا شگفت زده میشم، ذوق زده میشم، چون مطلقاً بیگانه هستم و غریبه هستم. بنابراین با این نگاه تمام این فیلم ها، حالا هنوز ما به جمع‌بندی نرسیدیم، هنوز یک دو تا فیلم مونده و از اون 17-18 تا فیلمی که بعد میدیم یک دو تاشو هنوز ندیدیم و با دوستانش به جمع‌بندی نرسیدیم. ولی علاوه احساسی اگر بخوام احساس خودم رو بیان کنم، هر کدوم از این فیلم ها منو به هیجان میاره و به خاطر اینکه منو با یک آدمای تازه آشنا میکنه، با یک زندگی‌های تازه آشنا میکنه، با یک جغرافیای تازه و با فرهنگ‌های تازه آشنا میکنه و همه اینا برای من جالب هستن. همچنین جشنواره‌های سینمایی به گونه روندهای مهمی هنری را که دارند صورت میگیرند جنبست مینمایند. الحال از کدام روندها میتوان حرف زد؟ همونطور که گفتم متاسفانه ببینید در ایران سینمای این منطقه ناشناس مونده. ما قبل از انقلاب خب یک انجمن فرهنگی ایران و شوروی در تهران وجود داشت که این مثل انجمن‌های فرهنگی مثلا فرانسه بود، ایتالیا بود، اینا همه ایران و امریکا بود، ایران و انگلستان بود، اینا همه فعال بودن در طول سال. حالا کلاس زبان داشتن یا نشست‌های مختلف داشتن، معمولاً هفته‌های فیلم هم داشتن. ما علاقمندان سینما که پیگیر بودیم و جستجوگر فیلم‌ها بودیم از تمام کشورها. برای ما درسته که قبل از انقلاب حالا یک کشور ایران کشوری بود که گرایشات غربی داشت، ولی ما به عنوان علاقمندان سینما این گرایشات و این خطکشی‌ها خیلی خط قرمزا برامون مطرح نبود. ما دنبال سینما بودیم، حالا چه تو شوروی باشه، چه تو امریکا باشه، چه تو ایتالیا باشه. بنابراین در این هفته‌های فیلم شوروی که در ایران
گذاشته میشد ما خیلی با اشتیاق میرفتیم که بخواستیم با سینمای شوروی هم آشنا بشیم. در اون دوران تا اونجا که یادم میاد، خب موضوع مال 50 سال پیشه، تا اونجا که یادم میاد فیلم هایی که تو اون هفته های مثلا فیلم اتحاد جماهیر شوروی به نمایش در می آمد بیشتر فیلم هایی بود که در خود مسکو تولید شده بود. خیلی کم فیلم مثلا جمهوری های مختلفشو تو اون هفته ها نشون میدادن. الان من یادم نیست واقعا، همونطور که گفتم 50 سال گذشته، منم سن سالم یه خود رفته بالا، خب طبیعتا یه خود زوال حافظه پیدا کردم. ولی بعد از انقلاب نکته جالب اینه، خب بعد از انقلاب و که حضور فیلم های غربی و اینها در ایران کم شد، طبیعتا فیلم های در واقع بلوک شرق در ایران بیشتر به نمایش در اومد. مثلا حتی فیلم های لهستان و مجارستان و اینا زیاد به ایران می اومد و تو تلویزیون خیلی نمایش میدادن. و این جالبه که براتون بگم از بین جمهوری‌های شوروی، حتی اون زمان که هنوز این استقلال پیش نیامده بود، فیلم‌های تاجیکستان بیشتر تو ایران نمایش در می اومد و دلیلش هم خب خیلی واضح و روشنه، به خاطر اشتراکات فرهنگی که ما داشتیم. ما ایرانی‌ها خیلی بیشتر از اون که مثلا به قزاقان نزدیک باشیم، به گرجیان به تاجیکان نزدیکیم، هم از لحاظ تاریخی، اشتراکات تاریخی که داریم، هم از لحاظ دین، زبان، مذهب، فرهنگ. بنابراین فیلم‌های تاجیکی خیلی بیشتر تو ایران به نمایش در اومد و ما اولین فیلمسازی که خیلی خوب ما شناختیم و فیلماش تو ایران به نمایش در اومد بوریس کیمیاگروف، که به طور مشخص ساخته‌هاش بیشتر بر اساس شاهنامه بود و خب شاهنامه برای ما ایرانی‌ها خیلی مهمه، خیلی ارزش داره. بنابراین خوشبختانه ما بیشتر از تمام سینمای منطقه با سینمای تاجیکستان آشنا شدیم و همونطور که گفتم فیلم‌های تاجیکی رو بیشتر دیدیم، با سینمای تاجیکستان بیشتر آشنا شدیم. به نسبت من خودم الان مثلا به جز تک و توک باز توی مثلا جشنواره فجر به بخشی داشت به نام جشنواره ها که فیلم هایی که تو جشنواره های مختلف به موفقیت های رسیده بودن دستچین میکردن و اونجا نشون میدادن. باز من الان مثلا فیلم از قزاقستان یا مغولستان یا گرجستان تک و توک یادم میاد خیلی، ولی فیلم های تاجیک خیلی مشخصا به یادم مونده. برای همین میتونم ادعا بکنم که بیشترین آشنایی ما از سینمای منطقه با سینمای تاجیکستان هست. حتی بعد از انقلاب مثلا فیلم های روسی باز کمتر تو ایران اومد به نسبت فیلم های تاجیکی. و باز هم درباره سینمای ایران، به نظر شما خارقه سینمای ایران در چی ظاهر می‌گردد و آن از سینمای کشورهای دیگری قاره چی تفاوتی دارد؟ بدون شک ببینید، این یه قول مشهوره تو ایران، خیلی صحبت شده راجع بهش و نوشته شده که واقعا سینمای ایران در جهان خیلی نقش مهمتری از سیاست و دیپلماسی بازی کرد برای ارتباط با جهان. یعنی من میتونم ادعا بکنم و تمام دولت مردای ما به این قضیه معتقد هستن. حالا خود مسئله انقلاب که ایران رو در جهان به هر حال شناسوند و چهره تازه‌ای از ایران به دنیا نشون داد، بعد از اون مرحله، بعد از مرحله انقلاب و روابط سیاسی که با جهان برقرار شد به طور خیلی رسمی دیگه، دیپلماسی بود و دیپلمات ها و سفرا، آشنایی اصلی و کلیدی جهان با ایران توسط سینما اتفاق افتاد. یعنی با رفتن فیلم های ما به جشنواره ها، نگاه دنیا به ایران خیلی دقیق تر و خیلی جدی تر شد و میتونم بگم که سینما شد مهمترین سفیر ایران در تمام کشورهای دنیا.
و فیلم های ایرانی. بنابراین بدون شک در همین منطقه من فکر میکنم شما به عنوان یه ژورنالیست، به عنوان یه کسی که به هر حال تو این زمینه کار میکنین، فعالیت میکنین، پژوهش میکنین و جستجو میکنین، الان اسم سینماگرا رو بیشتر از مثلا دولت مردای ما بلدین. اصلا شکی ندارم در این مسئله و این خودش البته خب خیلی مسئولیت سنگینی بر دوش سینماگرای ما میذاره و در طول این سالها بچه‌های سینمای ایران، کارگردان‌ها و فیلمسازها به نشون دادن که متوجه این مسئولیت مهم و بزرگ شدن و البته یه خود مثلا تو سالهای اخیر، مثلا تو 2-3 سال اخیر باز مرتبه ایران تو جشنواره‌ها حضور خوبی داشته. یه مدت حضور ایران تو جشنواره‌ها دچار یه فترتی شده بود، یه خود ضعیف شده بود، ولی از سالهای حدود مثلا از دهه 60 شمسی که میشه دهه 70 و خورده میلادی، فیلم‌های ایران بلافاصله تمام جشنواره‌های مهم رفت و تو این 5-6 سال 6-7 سال اخیر که مثلا آقای اصغر فرهادی تونست 2 بار اسکار بگیره، تو همین جشنواره کن اخیر جعفر پناهی جایزه اول کن رو گرفت، تو ونیز یکی از فیلمسازای ما به نام رسولوف اون برنده جایزه ونیز شد. یعنی به هر حال باز تو 3-4-5 سال اخیر حضور سینمای ایران در جشنواره‌های خارجی اوج بسیاری گرفته و به همین دلیل، به دلیل موفقیت سینمای ایران خوشبختانه یک اتفاق مهم دیگه افتاده، یعنی ساختن فیلم‌های مشترک. در نهایت ببینید این ارتباط ها و این نزدیکی ها حاصلش و میوهش و گلش در واقع باید محصول مشترک باشه. ما هر چقدر از فیلم‌های تاجیکی تعریف کنیم، شما هر چقدر از فیلم‌های ایرانی تعریف کنید خیلی خوبه، ولی زمانی که ما بتونیم با شما یه فیلم مشترک بسازیم، یعنی من ایرانی انقدر انگیزه پیدا کنم و انقدر علاقه پیدا کنم که بیام توی جامعه تاجیکستان، تو شهر مثلا دوشنبه یا تو فضای اصولا کشور تاجیکستان انقدر مشترکات فرهنگی پیدا کنم، انقدر قصه های قشنگ پیدا کنم، شخصیت های خوب پیدا کنم که مشتاق بشم، هم من هم شما، که یه فیلم مشترک با هم بسازیم، یه قصه مشترک رو با هم برای دنیا تعریف کنیم. و خوشبختانه امسال من دیدم که توی این فیلم‌هایی که ما به عنوان بخش داوری دیدیم، بخش مسابقه دیدیم به عنوان داور، یک فیلم مشترک ایران و تاجیکستان رو، البته مثل اینکه روسیه هم یک در واقع اشتراکاتی داشته، مثلا اگر اشتباه نکنم فیلم بله ماهی به قلاب افتاده، ما حالا میگیم ماهی در 60، شما میگین ما اگه بخوایم به فارسی ترجمه کنیم بگیم ماهی در قلاب، ماهی که به قلاب افتاده. فکر میکنم فیلم بردارش روس بود که و مثلا کارگردانش تاجیک بود، مثلا موسیقیشو یکی از بهترین موسیقیدانای سینمای ایران آقای فردین خلعتبری ساخته بود، صداش باز کار یکی از بچهای آقای قاسمی، یکی از بچهای سینمای ایران بود. و حالا من فیلم خوب زیاد دیدم، ولی حال و هوای این فیلمه به خاطر همین اسامی ایرانی که میدیدم واقعا به جور شور و شوق بیشتری به من میداد. میشه خود سخت احساس همو بخوام بیان کنم، ولی به زبان خودمونی میتونم بگم وقتی دیدم که این تو تیتراژ این اسامی رو دیدم واقعا ذوق زده شد، مثل یه بچه ذوق زده شد. فردین خلعتبری موسیقیش ساخته، آرش قاسمی صداشو کار کرده. این همون حاصله، یعنی اگر ما به این نقطه برسیم، به این جمع‌بندی برسیم، یعنی به این محصول، به این میوه برسیم، فکر میکنم که این اسمش موفقیت. در مورد کارگردان های
ایران بعضا میگویند که آنها میتوانند از هیچ چیز هم یک فیلمی خوب بسازند. هنگامی تهیه فیلم ها هنرپیشگان ایرانی بیشتر به کدام مسئله ها توجه ظاهر میکنند و عموما در ایران جهت بنوار گرفتن یک فیلم هنری چی چیز مهم محسوب میگردد؟ حالا فارغ از سینمای ایران، به نظر خود من به عنوان یک کارگردان که چندین فیلم سینمایی ساختم، تلویزیونی ساختم، 9 تا سریال ساختم، به نظر من در وهله اول، در گام اول تعیین کننده کیفیت محصول نهایی فیلمنامه است، سناریوه. من همیشه حالا در جاهایی که درس میدم و حالا یا توی احیانا به کلاس‌های مستر کلاس‌هایی یا کارگاه‌هایی در مورد کارگردانی میخوام با جوونا صحبت کنم، با کسایی که علاقه دارن به سینما، با کسایی که میخوان دنبال یه مسیر و یه راهی هستن برای اینکه بتونن وارد این حرفه بشن، به خصوص کارگردان بشن. من همیشه میگم که کارگردانی رو من میتونم در یک کلمه خلاصه کنم. به این مسئله توجه کنید دوستان و جوانان، علاقمندان، عاشقان. و اون کلمه انتخاب، گزینش. یک کارگردان از اون لحظه اول تا لحظه آخر مشغول فقط گزینشه، انتخاب میکنه. این فیلمنامه نه، این فیلمنامه آره. این بازیگر نه، این بازیگر آره. این فیلم بردار نه، این فیلم بردار آره. این لوکیشن نه، این لوکیشن. شما باید مدام انتخاب کنید و باید انتخابای درست بکنید. حالا به همین سادگی نیست. برای انتخاب درست کردن در وهله اول شما باید اطلاعات فنی و سینمایی داشته باشین. حالا یا از طریق درس خوندن در دانشگاه، رشته سینما برین درس بخونین، یا از طریق کسب تجربه از مسیر دستیار بودن و غیره و غیره. شما باید با فرهنگ کشور خودتون آشنا بشین. شما باید روانشناسی بدونین، جامعه شناسی بدونین، در جریان اتفاقات روز کشور خودتون و دنیا باشین. در این حد که تک تک مثلا وزارتخونه هاتون رو بشناسین، وزراتون رو بشناسین، رئیس جمهورهای دنیا رو بشناسین، با تاریخ جهان، با تاریخ کشور خودتون آشنا باشین. اینا همه مقدماتیه برای اینکه وقتی به اون مرحله انتخاب میرسین ادبیات بدونین، شعر بدونین، خود در قصه بخونین، کتاب بخونین، رمان بخونین، فیلم ببینین. خب اینها همه زمینه‌های، همه شرایط رو مهیا میکنه که وقتی شما درستون رو خوندین، دستیاریتون رو گذروندین و این فرصت رو برای شما پیش آوردن که یکی اومد گفت آقا من پول میدم شما فیلم بسازین، حالا تازه مرحله انتخابا شروع میشه. اگر شما این دوره ها رو درست پاس کرده باشین، درست گذرونده باشین، حالا انتخاباتون میتونه درست باشه. این در واقع خلاصه حرفیه که من همیشه در قبال دانشجوها و هنرجوها و علاقمندان سینما میگم. بنابراین این مقدمه رو گفتم که برگردم به اون مسئله که اولین مرحله انتخاب سناریوی درسته. یعنی یک قول مشهوری وجود داره که میگن از یک فیلمنامه خوب یک کارگردان متوسط یک فیلم قابل قبول ارائه میده، ولی یک کارگردان عالی و درجه یک از یک فیلمنامه بد به هیچ وجه نمیتونه فیلم خوبی ارائه بده. یعنی اینقدر فیلمنامه بیس و پایه و اساس یک فیلم خوبه. در ایران هم خب بر اساس طبیعیه که حالا من در جریان سالی 70-80 تا فیلم در ایران ساخته میشه، گاهی اوقات از 100 تا فراتر میره. من طبیعتا در جریان ساخت همه فیلم ها نیستم.
اینو میدونم که هر کارگردانی اگر بخواد محصولی که در پایان ارائه میده محصول قابل قبولی باشه، باید حواسش رو اول از فیلمنامه‌اش شروع کنه. یعنی یک فیلمنامه خوب نوشته شده، تصویری نوشته شده، یک فیلمنامه پخته، از اونجا باید شروع کنه و بعد به انتخابای درست دیگری برسه. حتی یک تهیه کننده واقعا آگاه و کاردان و همراه و همدل، همکارای خوب، فیلمبردار خوب، صدابردار خوب، گریمور خوب، بعد بازیگرای مناسب اون فیلمنامه. اگر این مراحل طی بشه، به درستی طی بشه و انتخابای درست انجام بشه، اون وقت شاید محصول نهایی و کارگردان اگر تمام اون ویژگی‌هایی که من شمردم داشته باشه و در جریان فیلمبرداری اتفاقات خوبی بیفته، با مشکلات مرسوم فیلمبرداری مثلا نمیدونم حالا عوض شدن آب و هوا یا تموم شدن پول تهیه کننده، اینا اگر با این مشکلات روبرو نشه، میتونه در پایان ما با یه محصول قابل قبولی روبرو باشیم. مسلم است که در تمام جهان مردم بیشتر خواستار فیلم‌های کمدی هستند. الان در ایران از کدام ژانرهای مورد توجه تماشاگران و فیلمبرداران می باشند؟ تا جای من میدانم مسائل خانوادگی و فیلم‌های برای اطفال آفریده در بازار سینمای شما مشتری بیشتری دارند. سبب چیست؟ همونطور که خودتون هم گفتین، اصولاً فیلم‌های به اصطلاح ملودرام، یعنی همون فیلم‌هایی که قصه های خانواده ها رو مطرح میکنه و فیلم‌های کمدی، هر کدوم به دلایلی در سراسر دنیا مخاطبان بیشتری دارن. تو ایران هم منطقیش همینه، ولی نکته اینه که الان من فکر کنم در سراسر جهان به دلیل اینکه به هر حال زندگی سخت‌تر و پیچیده‌تر شده و مردم بیشتر درگیر مشکلات روزمره زندگی هستن، اینجا خود شما به هر حال حتما مسائلی دارید. سینما اون جنبه تفریحیش خیلی تقویت شده، یعنی مردم میرن تو سالن سینما برای اینکه با دیدن یک فیلم یه مقداری زندگی واقعی رو فراموش کنن، چون به هر حال زندگی واقعی همه جای دنیا تلخی‌ها و سختی‌های خودشو داره دیگه. و اصولا سینما در طول تاریخ همیشه یه پناهگاهی بوده برای مردم که در اون تاریکی مردم برای 90 دقیقه، 100 دقیقه، 120 دقیقه سختی‌های زندگی روزمره رو فراموش کنن و 90 دقیقه، 100 دقیقه بخندن، 90 دقیقه، 100 دقیقه به یه قصه شبیه زندگی خودشون، ولی از اون قصه هایی که حالا فراز و نشیب داره و در پایان به یه پایان خوش میرسه، با اینا خودشون آروم کنن. یا فیلم موزیکال برن مثلا موسیقی گوش کنن، بتونن یه 90 دقیقه، 100 دقیقه، 120 دقیقه مثلا با فیلم مثلا هم‌آوایی کنن، باش همخوانی کنن، دست بزنن، شادی کنن. بنابراین به نظر من این توجه در ایران و در جهان به این نوع فیلم هایی که به مردم آرامش میده و یه خود کمک میکنه که سختی های زندگی روزمره و دشواری های زندگی روزمره، همه ما به هر حال درگیر کار هستیم، درگیر مسائل اقتصادی هستیم، درگیر از دست دادن عزیزان اون هستیم، درگیر بیماری هستیم. اینا چیزایی نیست که فقط مخصوص جامعه من و شما باشه، تو همه دنیا هست. مگه تو غرب مثلا مرگ نیست؟ مگه تو غرب بیماری های سخت و دشواری مثل همه جا هست؟ و سینما الان نقش در واقع خیلی مهمتری پیدا کرده، به خاطر اینکه همیشه باز اصولا یک مفر و یک پناهگاه به نسبت هنرهای دیگه، به نسبت چیزهای دیگه، چیز ارزونتر و در دسترستری بوده. همه مردم مثلا اپرا نمیتونن برن، یا همه مردم با تئاتر نمیتونن ارتباط برقرار کنن، ولی سینما به خاطر این ملموس بودنش، به خاطر
راحت ارتباط برقرار کردن، بیشتر مردم بهش توجه دارن و بیشتر دوست دارن برن فیلم ببینن، برای اینکه همونطور که گفتم زندگی واقعی رو فراموش کنن. تو ایران هم تو دو سه سال اخیر فیلم کمدی، همونطور که شما گفتین، فیلم کمدی یه مرتبه یه رونق بسیاری پیدا کرد و یه خود فیلم‌های مثلا اجتماعی و رئال و درام و اینها ساخته میشد، ولی خیلی از طرف مردم استقبال نمیشد. ولی اتفاقا امسال با چند تا فیلم اجتماعی خیلی قوی به شکل خیلی اصلا غیر منتظری این فیلم ها با موفقیت روبرو شدن و فیلم کمدی هم دارن کار خودشون رو میکنن، اونا مخاطبای خودشون رو دارن میفروشن. ولی خوشبختانه فیلم های اجتماعی، چند تا فیلم اجتماعی به نمایش در اومد و همشون هم موفق بودن و همونطور گفتم خیلی غیر منتظره بود. یعنی همه دستاندرکارهای سینما فکر میکردن دیگه فیلم اجتماعی و فیلم خانوادگی و ملودرام و اینا دیگه نمیفروشه، ولی این چند تا فیلم ثابت کرد که نه، همچنان مردم در کنار فیلم کمدی، فیلم اجتماعی و فیلم خانوادگی هم دوست دارن. چیزی دیگر در فیلم ها جلب شدن بازیگران غیر حرفه‌ای است. چون ما هم با این وضع روبرو هستیم، میخواستم بدانم که آیا به این عمل ضرورت هست و این به سطح و صفت فیلم ها چه تأثیر میرساند؟ ببینید، این بستگی به ساختار فیلم داره. ما یک فیلمسازی داشتیم، متاسفانه خیلی زود از دستش دادیم. فیلمساز جهانی، یعنی فیلمسازی که فکر میکنم برای اولین بار نام سینمای ایران و اون در دنیا شناسوند، عباس کیارستمی. میشناسین حتما. متاسفانه در اثر مشکلات بیماری و اینها ما از دستش دادیم. خب اون نوع سینمای اون میطلبید که از بازیگرای اصطلاحاً نابازیگر استفاده کنه و البته مهارت و تواناییش در این بود که از همون نابازیگرها بازی‌های واقعاً درخشانی می‌گرفت. ولی یه فیلمایی واقعاً میطلبه که حتماً باید بازیگر حرفه‌ای توش، یه قصه های با بازیگر حرفه‌ای و یک فضایی و یک فیلمی فقط با بازیگر حرفه‌ای جواب میده. و باز ببینید، مثلا خود من به عنوان یک کارگردان، من همیشه ترجیح میدم با بازیگر حرفه‌ای کار کنم، چون صادقانه باید بگم بلد نیستم با نابازیگر و بازیگر آماتور کار کنم و همیشه گفتم که سر صحنه فیلم من کلاس بازیگری نیست. من نمیتونم یه آدمی رو از تو کوچه خیابون، این توانایی رو ندارم، بیارم جلو دوربین بهش مثلا ازش بازی بگیرم، بلد نیستم. کیارستمی استاد این کار بود. بنابراین حضور بازیگر حرفه‌ای و یا نابازیگر و بازیگر آماتور، غیر بازیگر، اینها همه بستگی به نظر، سلیقه، توانایی و شناخت کارگردان و ضرورت اون فیلمی که داره میسازه داره. و واقعا بعضی از فیلم ها بازیگر حرفه‌ای توش جواب نمیده، باید حتما چهره‌های ناشناخته باشه توش که بیننده اون شخصیت رو باور کنه. ولی بعضی از قصه ها، بعضی از فضاها، بعضی از فیلم ها به خاطر دشواری هایی که نقش هاشون دارن حتما باید بازیگر حرفه‌ای باشه تا بتونه اون نقش رو برای بیننده باورپذیر کنه. بنابراین هم بخوام جمع‌بندی کنم، وجود بازیگر حرفه‌ای و بازیگر غیر حرفه‌ای و نابازیگر مطلقاً بستگی به ساختار فیلم و اینه که در واقع کارگردان دنبال چه چیزی هست به اون بستگی داره و نمیشه براش حکم کلی صادر کرد. آقای امینی، در این میان وضع سینمای تاجیک را چگونه ارزیابی می‌نماید؟ خب به هر حال سینمای تاجیکستان و جشنواره در آغاز راه هستیم و راه طولانی در پیش داریم. فقط باید تلاش بشه، فقط باید فیلم البته من وقتی دستاندرکاران آقای شاهیان اینا رو میبینم چون خودشون از تو دل سینما اومدن، از جلوی دوربین اومدن
و به این پست و مسئولیت رسیدن. بنابراین تمام ابعاد این حرفه و این کار رو میشناسن. خوشبختانه تو برخوردهایی که باشون دیدم واقعا تسلط دارن به این حرفه. باید کار بشه، باید فیلم ساخته بشه. یعنی الان من نمیدونم مثلا تعداد محصولات یک سال سینمای تاجیکستان 10 تاست 20 تاست، باید تلاش بشه که این 20 تا بشه 40 تا، چون هرچی تعداد بره بالاتر شانس فیلمای خوب ساخته شدن بیشتره. اگر سالی 10 تا فیلم ساخته بشه شاید مثلا 2 تاش فیلم قابل عرضه به جهان باشه، ولی اگر 40 تا ساخته بشه شاید 10 تا از اون 40 تا قابل عرضه به جهان باشه. باز من از سازوکار سرمایه گذاری در تاجیکستان بی اطلاع هستم، نمیدونم سرمایه گذاری ها دولتیه یا مثلا بخش خصوصی بیشتر فعاله. من جزئیات هنوز نمیدونم، واقعا اطلاع ندارم. ولی اگر دولتیه و دولت سرمایه گذاری میکنه، من باید به مسئولین دولتی بگم که شما هر به اصطلاح با پول شما سامانی که در سینما سرمایه گذاری کنید، کلی استفاده در جهان به شکل‌های مختلف. یعنی فیلم شما برای کشور شما توریست میاره، فیلم شما برای کشور شما صادرات میاره. واقعیته. یعنی اگر شما در فیلمتون یه محصول تاجیکی رو به دنیا نشون بدین، خب اون اهالی جهان کنجکاو میشن برای اون محصول رو از یه جایی فراهم کنن بخرن دیگه. یا اگر شما این طبیعت زیبا، این شهر تر و تمیز خوشگلتون رو به دنیا نشون بدین، خب همه میگن آقا ما بریم این دوشنبه رو ببینیم، خیلی تو فیلم قشنگه. بنابراین من این خطابم به مسئولین دولتیه که شما هر چی سرمایه گذاری کنید در سینما، مطمئن باشید که چندین برابر بازگشت داره. ما اینو در سینمای ایران ثابت شده است. برای همینه که در ایران سرمایه گذاری دولتی خیلی زیاده. یعنی نه فقط مستقیما خود دولت، تلویزیون، نهادهای مختلف دولتی سرمایه گذاری های خیلی کلان میکنن و هم استفاده مادی میبرن هم استفاده معنوی میبرن. و مثلا نکته مهم اینه که سرمایه گذاری در سینما از مالیات معافه. یعنی شما هر چقدر سود به دست بیارین از ساختن یه فیلم، مالیات نباید بدین. هیچ بیزینسی در ایران، یعنی شما کارخونه داشته باشی، هرچی تولید کنی بعد مالیات بدی، ولی وقتی فیلم میسازی دستمزدها شامل مالیات میشه، ولی سود فیلم بهش هیچ مالیاتی تعلق نمیگیره. این خیلی مهمه. یعنی اینی که حکومت متوجه شده که این چه سرمایه گذاری پرسودیه، نه فقط مالی. بعد این فیلم میره در سراسر جهان، همه با ایران آشنا میشن، با فرهنگ ایران آشنا. دیگه خودتون میدونید سینمای ایران تو دنیا، تو کشورهای آسیایی فکر میکنم یا مطمئنم تنها کشوری که تونسته 2 تا اسکار بگیره ایرانه. خب اسکار خیلی جایزه مهمیه. یا ما امسال برای دومین بار یه بار عباس کیارستمی نخل طلا گرفت، امسال جعفر پناهی گرفت. یا چندین بار شیر طلایی و نقره ونیز، جشنواره ونیز رو ما گرفتیم. همه این افتخارات با سینما به دست اومده و ما رو تو دنیا شناسونده. برای صحبت صمیمی به شما اظهار سپاس و تشکر میکنیم. موفق و پیروز باشید. خیلی ممنون. منم خیلی خوشحالم که این فرصت به من داده شد که من احساس قلبی خودم رو نه فقط راجع به جشنواره و فیلم ها که اونها جای خودشو داره، نسبت به این کشور و به این مردمی. من حالا مثلا این شبایی که دیگه حالا کارم تموم میشه، من بیکارم، میرم این دور و بر هتل قدم میزنم و میرم تو مغازه ها، فقط به بهانه مثلا کالا و لباس و اینا
حرف بزن. به محض اینکه مغازه دارا من میگم از ایران اومدن، اصلا برخوردشون عوض میشه با من. یعنی انقدر به پذیرششون زیاد میشه، انقدر ذوق و شوق پیدا میکنن بیایم اینجا. شما برای چی اومدین ایران؟ میگم برای جشنواره. کی هستین شما؟ چی کاره این؟ و اینها بر همه اینها باعث شده که من اصلا این احساس رو ندارم که توی کشور بیگانه هستم و به قدری اینجا من راحتم و تو هتل همه جا یعنی به قدر احساس آرامش و راحتی میکنم که مثل اینکه اصلا پامو از کشور خودم بیرون نذاشتم. و به خانومم داشتم میگفتم که برگردیم ایران، من بعد در اولین فرصت تو رو بردارم بیارم اینجا، بعد ببینی که اینجا با چه مردمی، با چه فضایی و با چه دنیایی سر کار داریم.